در آغاز همه چیز به یک نقطه می رسید. این نقطه‌ای بود که تمام جهان در آن متمرکز شده بود. یک نقطه بی نهایت کوچک و بی نهایت متراکم که تمام ماده و انرژی جهان را در خود جای داده بود. این نقطه آغازین بود. یک نقطه در تاریخ که جهان همچون امروز نبود. جهان در آن زمان یک فضای بی نهایت کوچک و بی نهایت متراکم بود. سپس یک انفجار بزرگ رخ داد. این انفجار بزرگ که به نام بیگ بنگ شناخته می شود، آغازگر همه چیز بود. از این انفجار جهان شروع به گسترش کرد و کهکشان‌ها، ستارگان و سیارات شکل گرفتند. زمین یک جهان بکر و بیروح بود بدون انسان‌ها. در این دوران اولیه زمین یک سیاره خشن و بی‌نظم بود. آتشفشان‌ها فوران می‌کردند، شهاب سنگ‌ها به سطح زمین برخورد می‌کردند و اقیانوس‌ها در حال شکل‌گیری بودند. اما در دل این بی‌نظمی شرایط برای پیدایش حیات فراهم شد. اما در دل این بی‌نظمی یک اتفاق عظیم رخ داد. مولکول‌های ساده شروع به ترکیب و تشکیل مولکول‌های پیچیده‌تر کردند. این مولکول‌های پیچیده اولین نشانه‌های حیات بودند. از این مولکول‌های ساده اولین موجودات زنده به وجود آمدند. این موجودات زنده اولین گام‌ها را در مسیر تکامل برداشتند. سفر به زمان آغاز انسانیت، جایی که می‌بینیم چطور ما از موجودات ساده به آنچه که امروز هستیم تبدیل شدیم. از اولین موجودات زنده تا انسان‌های اولیه یک سفر طولانی و پیچیده طی شد. انسان‌های اولیه با استفاده از ابزارهای ساده و نقاشی‌های غارها اولین نشانه‌های تمدن را به وجود آوردند. این نقاشی‌ها داستان‌های زندگی و شکار آنها را به تصویر می‌کشیدند. با گذشت زمان انسان‌ها به تدریج پیشرفت کردند و تمدن‌های پیچیده‌تری را به وجود آوردند. این سفر داستان تکامل و پیشرفت انسانیت است. حدود 3.8 میلیارد سال پیش، زمانی که زمین هنوز در حال شکلگیری بود و شرایط بسیار متفاوتی نسبت به امروز داشت، نخستین نشانه‌های زندگی آغاز به ظهور کردند. روی کره‌ای که امروز آن را زمین می‌شناسیم، این سیاره جوان با اقیانوس‌های وسیع و آسمانی پر از گازهای مختلف، محیطی مناسب برای شکلگیری حیات فراهم کرد. زندگی نخستین نشانه‌های خود را به نمایش گذاشت. این نشانه‌ها در قالب موجودات میکروسکوپی بودند که در آب‌های گرم و غنی از مواد معدنی زندگی می‌کردند. نخستین موجودات زنده موجودات میکروسکوپی بودند که در اعماق اقیانوس‌ها زندگی می‌کردند. این موجودات ساده با استفاده از مواد شیمیایی موجود در آب، انرژی لازم برای بقا و تکثیر خود را به دست می‌آوردند. این زندگی ساده و ابتدایی بود، اما با گذشت زمان این موجودات میکروسکوپی شروع به تغییر و تکامل کردند. هر تغییر کوچک گامی به سوی پیچیدگی بیشتر بود. اما آغازگر یک سفر بزرگ به سوی پیچیدگی و تکامل. این سفر میلیون‌ها سال به طول انجامید و در نهایت به پیدایش موجودات پیچیده‌تر و متنوع‌تر منجر شد. از این موجودات ساده، حیات به شکل‌های مختلفی تکامل یافت و به تنوع زیستی که امروز می‌بینیم رسید. در این مرحله تکامل آغاز شد. تکامل به زبان ساده تغییرات تدریجی موجودات برای انطباق با محیط خود بود. در میلیون‌ها سال این تغییرات ما را به گونه‌های پیچیده‌تری تبدیل کرد. حدود 6 میلیون سال پیش، از میان اجداد مشترک میمون‌ها و انسان‌ها، گونه‌ای جدید پدید آمد. این گونه‌ای که به تدریج به انسان‌ها نزدیکتر می‌شد، اولین نشانه‌های استفاده از ابزار و حتی ایستادن بر دو پا را نشان می‌داد. هومو هابیلیس، نخستین گونه‌ای از جنس انسان‌ها که توانست ابزار بسازد، آغازگر روند تکامل انسان بود.
اما هنوز راه زیادی در پیش بود تا ما به آنچه که امروز به نام انسان میشناسیم تبدیل شویم. حدود 200,000 سال پیش انسانی به نام هومو ساپینز یا انسان خردمند به زمین آمد. این انسانها نه تنها قادر به ساخت ابزارهای پیچیده تر بودند، بلکه قادر به تفکر و ارتباطات پیچیده تری نیز بودند. در دوران سنگی، انسانها شروع به ساخت ابزارهای پیشرفته تر، شکار و جمع آوری غذا و حتی خلق هنر از طریق نقاشی‌های غار کردند. این هنر شاید اولین نشانه‌های از آنچه که امروزه به عنوان فرهنگ بشری می‌شناسیم بود. آتش بزرگترین اختراع انسان‌های اولیه بود. این کشف نه تنها به آنها کمک کرد تا از سرما در امان بمانند، بلکه باعث شد تا بتوانند غذاهای خود را بپزند و در نهایت به رشد مغز و تمدن خود کمک کنند. کم کم انسانها به زندگی در گروه‌های بزرگتری پیوستند. این جوامع اولیه به همکاری‌های پیچیده‌تری نیاز داشتند و همین امر باعث شد تا روابط اجتماعی و سیاست‌های ابتدایی شکل بگیرند. حدود 10,000 سال پیش انسان‌ها کشاورزی را کشف کردند. این کشف به انسان‌ها اجازه داد تا به جای اتکا به شکار و جمع آوری غذا، خودشان محصولات کشاورزی را بکارند و برداشت کنند. این تغییر بزرگ نقطه عطفی در تاریخ بشر بود. این کشف انقلابی در زندگی بشر بود. با کشف کشاورزی، انسان‌ها توانستند به طور مداوم غذا تولید کنند و از نوسانات طبیعی که در گذشته باعث قحطی و گرسنگی میشد، جلوگیری کنند. این امر به انسان‌ها امکان داد تا به جای مهاجرت‌های مداوم در یک مکان ثابت زندگی کنند. برای اولین بار انسان‌ها می‌توانستند به جای جمع آوری غذا آن را خود کشت کنند. این امر به آنها اجازه داد تا جوامع بزرگتری تشکیل دهند و به توسع فرهنگ‌ها و تمدن‌های پیچیده‌تری بپردازند. کشاورزی به انسان‌ها امکان داد تا به جای صرف تمام وقت خود برای یافتن غذا، به فعالیت‌های دیگری مانند ساخت ابزار، هنر و علم بپردازند و در نتیجه به زندگی‌های ثابت‌تر و جوامع بزرگتری دست یابند. این جوامع اولیه پایه‌گذار تمدن‌های بزرگ آینده شدند. با کشاورزی، انسان‌ها توانستند مازاد غذایی تولید کنند که به آنها اجازه داد تا به تجارت و تبادل کالا بپردازند و به تدریج شهرها و امپراتوری‌های بزرگ را بنا کنند. کشف کشاورزی نه تنها زندگی انسان‌ها را تغییر داد، بلکه مسیر تاریخ بشر را نیز به طور اساسی دگرگون کرد. این تغییرات نه تنها به جوامع بزرگتری منجر شد، بلکه باعث پیدایش نخستین تمدن‌ها در دشت‌های بین النهرین، مصر باستان و در سند شد. انسان‌ها شروع به ساخت شهرها، نوشتن و حتی شکل دادن به باورهای مذهبی و فلسفی کردند. و امروز ما در جهانی زندگی می‌کنیم که حاصل تکامل میلیاردها سال است. ما هنوز در مسیر تکامل خود هستیم و ممکن است روزی به کشفیات جدیدی دست یابیم که ما را به درک بهتر از خود و جهان اطرافمان برساند. این سفر ادامه دارد.